از تاریخ عرضه تریلر دوم بازی و همچنین اخبار حواشی جدید و احتمال تأخیر خوردن بازی قراره توی این ویدیو بهشون بپردازیم، پس حتما تا آخر ویدیو با من همراه باشید. Hello everybody، حسن لا هستم و چنل گیمینگ من. خیلی خوش اومدید دوستان. من توی چنلم در مورد گیم های جدید و همچنین اخبار حواشی گیم های مختلف، مخصوصا گیمی مثل GTA و بازی جدید FC و کلا اخبار گیم های متنوع رو براتون پوشش میدم. پس همین الان حتما کانال رو سابسکرایب بکنید و این ویدیو رو هم لایک بکنید تا پر انرژی بریم سراغ ادامه این ویدیو جذاب. از تاریخ انتشار اولین تریلر GTA 6 حدوداً 7 ماه میشه که میگذره و کلی رکورد رو تونسته تا الان به دست بیاره، رکوردها رو جابجا بکنه با بیش از 200 میلیون بازی در یوتیوب به عنوان اولین محصول سرگرمی که غیر از موسیقی هستش. خب دوستان، باید بهتون بگم که ما اینجا دو تا تئوری داریم، یکیش برای مشخص کردن تریلر بعدی بازی GTA هستش و دومی هم در مورد اطلاعات و اخبار جدیدی هستش که قراره خود راکستار بهمون بگه. تئوری اول برمیگرده به سابقه و عملکرد راکستار در مورد پخش دومی تریلر بازی قبلی این شرکت مثل رد دد ردمپشن 2 و GTA V. راکستار حدوداً 230 الی 250 روز بعد از منتشر کردن اولین تریلر بازی‌های قبلیش یک سری اسکرین شات رسمی از بازیش رو منتشر میکنه و اطلاعات جدیدی رو برامون رو میکنه که ما دوستان الان دقیقاً در وسط همین تاریخ 200 چند روز بعد از انتشار تریلر اول بازی هستیم و این احتمال وجود داره که تا اواخر مرداد ماه خود راکستار اطلاعات جدید رو در مورد بازیش برامون رو کنه و منتشر بکنه. GTA V در تاریخ 12 جولای 2012 پس از 253 روز از انتشار تریلر اول بازی و همچنین رد دد ردمپشن 2 پس از 214 روز از اولین تریلر در تاریخ 22 می 2017 اولین اسکرین شات های رسمی بازی توسط راکستار منتشر شدن که البته بازی رد دد 2 به جای پاییز 2017 متاسفانه تأخیر خورد و رفت برای سال انتشار در سال 2018 که امیدوارم همچین چیزی برای GTA VI اصلا پیش نیاد، چون واقعا تحمل همچین چیزی رو ندارین دیگه. الان حتما دارین با خودتون میگید که خب چند تا اسکرین شات معمولی که بیشتر نیستش. خب نهایتا یه چند تا اسکرین شات رو میبینیم و بعد از این مدت دوباره هایپ رو میپره. اما باید بهتون بگم که طبق سابقه‌ای که راکستار بعد از منتشر کردن این اسکرین شات ها داره انگار که یه سدی و بچه‌ها میشکنه و از بعد از اون اسکرین شات ها دیگه مرتب اخبار جدیدی رو در مورد بازی برامون منتشر میکنه تا زمانی که بازی به صورت رسمی دیگه منتشر بشه. و مگه اینکه بچه‌ها راکستار بخواد برای GTA VI برخلاف گذشتهش عمل بکنه تا حدس و گمانه پلیرها لیکرها درست از آب در نیاد. خب حالا بریم سراغ تئوری دوممون که در مورد تاریخ انتشار تریلر بعدی بازی هستش. چند روز پیش آپدیت جدید GTA آنلاین منتشر شد که یک مأموریت خیلی بحث برانگیز داشت. توی این مرحله شما باید به عنوان یک پیک رستوران برید و پیتزا تحویل مردم بدید و طبق چیزی که خود راکستار اعلام کرده قراره این که چالش تا زمانی که 10 میلیون پیتزا تحویل داده بشه ادامه دار باشه. حالا پلیرها رفتن کنجکاوی کردن و متوجه شدن که روی پلاک این موتور نوشته شده پیتزا، اما به جای کلمه A عدد 4 رو گذاشتن و اگه دقت بکنید سمت چپ بالای پلاک هم کلمه اکتبر رو نوشتن. حالا لیکرها پلیرها معتقدن که راکستار قراره در تاریخ 4 اکتبر تریلر دوم بازی رو منتشر بکنه، اما باید صبر بکنیم ببینیم که خود راکستار پس داره چه کاری انجام بده. اما به نظر من دوستان همچین مسئله نمیتونه اتفاقی باشه که شما بیای عدد 4 و ما اکتبر رو به صورت خیلی رندوم اتفاقی توی پلاک موتوری که توی مرحله GTA آنلاین هستش بذاریم و GTA همیشه از اینجور کارا بچه‌ها انجام میده و اینجور موزیباسی‌ها رو داره و تا حالا سابقه خیلی کمی داشته که پیش بیاد خود راکستار بیاد توی فضای مجازی مثلا توی اینستاگرام، توییتر و حتی به پیج ارزم بزرگتون وبسایتشون بیان اخبار جدید رو در مورد بازی‌های آیندهشون نو بدن و همیشه یه جورایی به صورت ایسترکتور و کدگذاری شده اطلاعات اخبار جدیدشون رو توی بازی‌هاشون میگنجن، توی تریلرهاشون میگنجن و اینجوری توسط پلیرها و لیکرها این اخبار اطلاعات کشف میشه و همین موضوع باعث میشه که همه و حرف و کلا شایعه در مورد بازی بالا بره و هایپ بازی هم خیلی بالا بره و این دقیقاً چیزی هستش که راکستار دنبال بازی هستش برای GTA 6. خب تا اینجای کار دوستان، اگه ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم که حتما لایکش بکنید و به من انرژی بدین برای ادامه تولید محتوا توی مسیر و پوشش دادن اخبار GTA 6 که یه ویدیو جامع در موردش درست کرده بودم، کلی اطلاعات جذاب بهتون داده بودم که اونو لینکش رو توی آخر ویدیو میذارم، حتما اون ویدیو رو هم ببینید که اطلاعاتتون در مورد بازی GTA 6 دیگه خیلی کامل‌تر بشه و توی کانالم حتما اخبار جدید این بازی رو پوشش میدم، پس حتما کانالم سابسکرایب داشته باشین و بریم سراغ ادامه ویدیو که قراره در مورد احتمال تأخیر خوردن بازی حرف بزنیم.
چند روزی میشه که انجمن بازیگران صداپیشگان دنیای گیم تحت عنوان اتحادیه ساج افترا اومدن اعتصاب کردن در مورد استفاده سازندگان از هوش مصنوعی در صنعت گیم به جای این صداپیشگان و تاثیر منفی بر حرفه کاریشون. حالا با توجه به این قضیه یه جوی راه افتاده که این تأخیرات قرار شامل GTA VI هم بشه، اما باید اینو بهتون بگم که دوستان این تأخیرات شامل گیم‌هایی میشن که سال ساختشون برای بعد از سال 2023 باشه و GTA VI قبل از 2023 در حال ساخت بوده و تمام مراحل ضبط صدا موشن کپچر بازی انجام شده تماما. پس این تأخیرات قرار نیست که شامل بازی GTA 6 بشه و مگه اینکه دیگه بازی بخواد توسط خود راکستار بابت مسئله دیگه تأخیر بخوره. منتها در مورد این اعتصاب صداپیشگان قرار نیست که این تأخیر شامل بازی GTA VI بشه. این مورد هم بهتون بگم که دوستان بازی داره مراحل توسعه پایانی خودش رو سپری میکنه و صرفا دارن بازی رو پولیش میکنن و باگگیری انجام میدن تا در زمان عرضه به بهترین شکل ممکن بازی منتشر بشه و کمترین باگ ممکن رو داشته باشه که انصافا هم به نظرم حق دارن، چون قرار بهترین بازی سال 2025 و همچنین بزرگترین گیم تاریخ رو این شرکت عرضه بکنه. بابت همین موضوع راکستار تمام کارمندانش را که به صورت دورکاری روی گیم کار می‌کردن دعوت به کار حضوری در استودیو کرده که با توجه به ممانعت کارکنان بالاخره موفق شد که همه کارمندان خودش رو دور هم در استودیو جمع بکنه تا در کنار هم دیگه به پولیش کردن بازی و باگگیری هر چه بهتر بازی عمل بکنه. رسانه کوتاکام اعلام کرده که GTA VI اولین بازی خواهد بود که قیمت پایه اون بیش از $70 خواهد بود و به نظرم با توجه به بزرگ بودن این بازی چیز دور از انتظار نیست و باید خودمون رو برای قیمت بالای این بازی هم آماده بکنیم. خبر دیگه هم که چند روزی میشه حواشی زیادی به پا کرده در مورد صحبت‌های بحث برانگیز یکی از کارمندان سابق راکستار به نام اوبی هستش که گفته گیمران نباید بیش از حد انتظاراتشون رو از بازی GTA VI بالا ببرن چون احتمال زیاد از بازی ناامید میشن و این بازی قرار نیست تفاوت انقلابی خاصی با بازی GTA V داشته باشه. خب دوستان در مورد حرف کارمند سابق شرکت راکستار باید بهتون بگم که همونطور که از اسمش پیداست این آقا کارمند سابق شرکت راکستار بوده و امکان داره این مسائل و این حرفا رو کلا بابت مسائل دیگه زده باشه. اگر هم اینطور نباشه کلا روال کاری شرکت‌های بازسازی اینطوریه که کارمندان هر شرکت و هر تو استودیو روی یک بخش کوچیک از کار دارن کار میکنن و کارمندان زیادی هستن که روی اون پروژه دارن کار انجام میدن. اونم بازی بزرگی مثل GTA 6 که کارمندان بسیار زیادی دارن روی بازی کار میکنن و راکستار هم خیلی سختگیرانه حواسش هست که این اطلاعات بازی مثلا درس پیدا نکنه و چیزی لو نره و اون کارمندی که داره وظیفه‌شو توی اون قسمتی که مربوطه هستش داره انجام میده هیچ ذهنیت خاصی از این نداره که بازی نهایی قراره به چه شکل منتشر بشه و این کارمندان کاری که انجام میدن همشون عین قطعات پازل و یک چرخ دنده‌ای به هم دیگه میچسبن و در آخر به عنوان مسئول نهایی این چرخ دنده‌ها در کنار هم به چرخه در میان و باعث میشه که اون محصول نهایی با کیفیت بسیار بالایی به بازار عرضه بشه که این حرفی که بعد خدا زده به نظرم شما بهش اهمیت ندین چون که از محصول نهایی قطعا خبر نداره و فقط مدیران ارشد شرکت هستن که از همچین موارد اخباری با خبر هستن و اونا حسابی محافظه‌کاران حواسشون هستش که اخبار لو نره این وسط. پس به نظرم زیاد به این حواشی و شایعات توجه نکنید و هایپتون رو برای بازی بالا نگه دارید و منتظر منتشر شدن بازی GTA بعدی باشید. و در آخر هم باید بهتون بگم همونطور که احتمالاً خبر دارین GTA 6 به بخش بازی‌های سایت راکستار اضافه شده و احتمال خیلی زیاد بعد از انتشار تریلر دوم بازی پیش خرید بازی شروع میشه به صورت رسمی. خب دوستانی بود از تمام اخبار حواشی بازی GTA 6 که همه رو جمع‌آوری کردم و در قالب این ویدیو باهاتون به اشتراک گذاشتم. امیدوارم ازش لذت برده باشه و اگه دوست داشتین این ویدیو رو لایک بکنید و برای دوستاتون شیرش بکنید و از این ویدیو حمایت کرده باشین و کانال من هم سابسکرایب داشته باشین چون که اخبار مرتبط با بازی مثل GTA 6 و FC25 و کلا گیم‌های روز دنیا رو جمع‌آوری می‌کنم و توی کانالم منتشر می‌کنم. پس کانال رو دنبال بکنید و نظراتتون رو توی بخش کامنت حتما برام بنویسید و بگید که چقدر کلا به این بازی امیدوارید و میتونه این انتظارات بالایی که ما داریم برآورده بکنه یا خیر. خوشحال شدم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید دوستان. تا یه ویدیو دیگه فعلا پیس اوت.